آخری هم که این بهانه‌ای پیدا کردن که این بیماری، این هم که دیگه شد یه بهانه خوبی. شب پنجشنبه که جمعهش انتخابات بود، خبر این بروز این ویروس و این بیماری در مثلا فلان شهر در قم مثلا داده شد شب پنجشنبه. سحر پنجشنبه شروع کرد تبلیغات کردن که مردم نبادا برین تو صف انتخابات وایسین، تو صف رأی دادن وایسین، اونجا چنین هست چنان هست، بیماری هست، مرض هست، ویروس هست. ببینید، یعنی از کمترین فرصتی استفاده کردن، نگذاشتن حتی چند ساعت هدر بره، بلا فاصله شروع کردن بگفتن، هی تأکید کردن. مردم خب آمدن پای صندوقات. دیدید شما تو تلویزیون، بیرون هم هر جا رفتید رأی دادید، حتما دیدید اجتماع مردم را. مردم قم که خداوند متعال برکاتش رو بر این مردم زیاد کنه، با اینکه اونها مرکز این کار بودن، اول اسم اونها آورده شد، در انتخابات یکی از شلوغ‌ترین حوزه‌های انتخابی حوزه‌های قم بود. مردم آمدن. ببینید این ملتی است که خدای متعال اراده کرده که این ملت رو پیروز کنه انشاءالله. این واقعا جای تشکر داره، جای شکر از پروردگار را داره، چون مقلب القلوب خداست، دلها دست اوست. از مردم هم باید تشکر کرد حقیقتا به خاطر این نکته اول. دوم این که ببینید دشمن به کجاها کار داره. فقط مسئله اقتصاد نیست، فقط مسئله فرهنگ نیست، فقط مسئله باورهای انقلابی و دینی نیست. حتی به انتخاباتش نمیخوان این ظاهره و پدیده شرکت مردم به نام دین در پای صندوق رأی و در خدمت انتخاب، نمیخوان این تثبیت بشه. همیشه ضد این رو تبلیغ کردن، همیشه گفتن که دین با انتخابات و با آزادی و با دموکراسی و با این چیزا مخالفه. حالا ببینن دین مظهر کامل یک مردم سالاری همه جانبه است که بعضی از خارجی ها هم اعتراف کردن. ما در طول این 41 سال 37 تا انتخابات داشتیم. کجای دنیا این همه به مردم سالاری اهتمام می‌ورزند؟ به اینم کار دارن. دشمن به همه چی کار داره. دشمن رو بشناسیم، حواسمون جمع باشه. من نام لم ینم عنه. اگر شما تو سنگر در مقابل دشمن خوابت ببره، معناش این نیست که دشمن هم خوابش برده. او بیداره، ممکنه بیدار باشه، کمان که همینجور هم هست. هزاران نفر رو میگذارن برای پیگیری مسائل ایران، مسائل گوناگون ایران. ما بایستی میلیون ها نفر آماده باشیم برای اینکه هم دفاع کنیم هم ضربه بزنیم. ما هم باید متقابلا به اونا حمله کنیم، چه تبلیغاتی و چه انواع و اقسام کارهایی که از دست یک ملت انقلابی برمیاد.